سلام دوستان، توی این پست آموزشی میخوایم با هم این هولدرهای گوشی رو ببافیم. کاربردش به این صورته که گوشی این قسمت قرار میگیره، اینجا برای شارژر هست، به این صورت داخل پریز قرار میگیره و سیم شارژر هم به این قسمت وصل میشه. برای این بافت من از نخ اکریل تاب استفاده کردم و قلاب شماره 3.5. شما با هر کانوایی بخواید میتونید این کار رو ببافین، همینطور با نخ مکرومه پلی‌استر تک سوزنه یا مکرومه کتان. برای شروع کار ما به اندازه 13 سانت زنجیره میزنیم. حالا با هر نخی که میخوایم ببافیم فرقی نمیکنه. پس میایم به اندازه 13 سانت زنجیره میزنیم. تعداد زنجیره ها حالا با توجه به نخی که من دارم میبافم و دست بافتم حدود 31 زنجیره میشه. زنجیرهای ابتدایی رو خیلی سفت نبافیم. خب 31 زنجیره من زدم. ما توی قلاب بافی هر تعداد زنجیره‌ای که داریم، چون بافت به صورت رفت و برگشته، باید به اضافه یک زنجیره اضافه تر کنیم، یعنی در مجموع 32 تا زنجیره. زنجیره آخر رها میشه، میام از روی این زنجیره، یعنی یک زنجیره مونده به پایه آخر، زنجیره آخر بافت پایه کوتاه میبافم. روی هر زنجیره یه دونه. خب من توی این رنج باید 31 پایه کوتاه داشته باشم. به انتهای رنج که رسیدین، یک زنجیره میزنین، کار رو میچرخونین، از این طرف دوباره روی پایه کوتاهای رنج قبل بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنین. قلاب رو زیر دوتا گندمیا میبرین و بافت پایه کوتاه رو ادامه میدین. برای این قسمت حالا برای برگشت اگر یه دونه زنجیره رو هم نزدین مشکلی نداره. پس کل بافت این قسمت یعنی اینجا به همین صورته، به صورت رفت و برگشت و به تعداد زنجیره های شروع کار هست. به قسمت انتهای بافت که رسیدین دوباره کار رو میچرخونید، از این طرف شروع به بافت میکنید. حالا برای برگشت میتونید یک زنجیره رو هم بزنید یا نزنید، این دیگه سلیقه‌ایه، تأثیری هم توی بافت نداره. خب پس این قسمت رو ما به این صورت به صورت رفت و برگشت میبافیم. خب دوستان ببینید من این قسمت رو بافتم و بلندای بافتم 16 سانت و نیم هست. این سلیقه‌ایه، حالا میتونید بلندتر یا کوتاه‌تر هم ببافیم با توجه به سایز گوشی. حالا ما باید پایه ها رو تقسیم بندی کنیم و از این قسمت وسط یک حالت دایره‌ای روی بافتمون ایجاد کنیم. من 31 زنجیره داشتم بافتم به صورت پایه کوتاه رفت و برگشت. خب این 31 پایه رو میام به این صورت تقسیم بندی میکنم که 13 تا پایه از این طرف در نظر میگیرم، 13 تا پایه از این طرف، 5 تا پایه باقی موندم رو میام تبدیل به بافت دایره‌ای میکنم که از بعضی از قسمت ها کاهش داره، از بعضی از قسمت ها افزایش داره. خب پس یک زنجیره رو میزنم، میام 13 تا پایم رو میبافم. 1 2 3 4 5 خب اینم پایه 13 هم. حالا کار رو میچرخونم، از این طرف دوتای اول رو یکی میکنم که کار کاهش پیدا کنه. بدون زدن زنجیر کار رو میچرخونم. برای کاهش دادن ما میایم این پایه و این پایه رو با هم یکی میکنیم. ببینید این پایه اولم هست ولی بافت رو تکمیل نمیکنم. پایه دوم رو هم میگیرم، حالا هر سه رشته نخ روی قلاب رو یک دفعه یکی میکنم. این میشه کاهش دادن. شروع میکنم مابقی پایه ها رو میبافم، یعنی باید 12 تا پایه تا انتها داشته باشم. به انتهای رنج که رسیدم به این قسمت از بافت، اینجا یک زنجیرم رو میزنم، شروع میکنم روی این پایه ها همه رو میبافم تا برسم به دوتای آخر که دوتای آخر رو هم دوباره کاهش میدم. خب به انتهای رنج که رسیدم این پایه رو نیمه میبافم، پایه بعدی رو هم نیمه میبافم، حالا هر دو رو یکی میکنم، یعنی دو تا پایه‌ای که از این طرف ما کار رو شروع کردیم، دو تا پایه از این طرف و دوباره از این قسمت کار رو برگشت زدیم بافتیم، دو تا پایه رو کاهش میدیم.
بدون زدن زنجیره کار رو میچرخونم. دوباره دوتای اول رو یکی میکنم، مابقی رو روی هر کدوم یه دونه میبافم. این قسمت از بافت رو به همین صورت تکرار میکنم، یعنی از این قسمت ما کار رو داریم کاهش میدیم تا تعداد پایه هامون از این قسمت به 7 پایه برسه. خب من همه این پایه ها رو بافتم، رسیدم به این رجه که تعداد پایه ها باید به 7 برسه. الان این 6 تا شده، دوتای آخر رو هم یکی میکنم و تعداد پایه ها میرسه به 7. حالا از رجه بعد یعنی باید کار رو بچرخونیم، از رجه بعد باید افزایش بدیم. یعنی میایم اینجایی که کاهش میدادیم دوتا یکی میکردیم پایه آخر رو، حالا از این طرف اولین پایه رو جفت میبافیم. 1 2 ما بقیه پایه ها هر کدوم روش یه دونه تا انتهای رج. خب به انتهای رج که رسیدیم یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، دوباره شروع میکنیم از این قسمت پایه ها همه رو میبافیم، فقط آخرین پایه رو دوباره باید افزایش بدیم. یعنی ما تا چند رج کاهش داریم، چند رج هم افزایش داریم که تعداد افزایشی ها، تعداد پایه ها باید به 13 تا پایه برسه. الان این پایه رو من باید ببافم، پایه بعدی اینجا جفت بافته میشه. 1 2 کار رو میچرخونم، دوباره اولی رو افزایش میدم یعنی جفت میبافم، 1 2 مابقی رو تک میبافم. به همین صورت میبافم تا تعداد پایه ها در نهایت به 13 پایه برسه. شما باید تعداد پایه ها رو به تعداد پایه هایی برسونید که از این قسمت توی این رج بافتین. حالا شاید شما مثلا کار رو بزرگتر بافتین، شاید 16 تا پایه در نظر گرفتین. پس کار رو افزایش میدین که تعداد پایه از این قسمت به تعداد پایه های اینجا برسه. خب این رشت که تکمیل شد، تعداد پایه ها به 13 تا پایه رسیده. اینجا من نخ رو قیچی میکنم. حالا شروع میکنم از این طرف. ببینید 5 تا پایه ما از اینجا برای قسمت وسط در نظر گرفته بودیم. 1 2 3 4 5 میام از روی پایه ششم قلاب رو وارد بافتم میکنم و نخم رو جلوی قلاب به این صورت گیر میدم. این نخ رو میارم توی بافتم. خب حالا باید شروع کنم 13 تا پایه رو ببافم. حالا چون ما توی این رج اینجا 13 تا، یعنی از این قسمت که می‌خواستیم بافت بزنیم اومدیم 13 تا پایه رو بافتیم. خب پس این 13 تا پایه رو من تا این قسمت تا انتها میبافم، یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، بعد میام 2 تا پایه آخر رو کاهش میدم. خب به 2 تا پایه آخر که رسیدم، این پایه رو نیمه میبافم، این هم پایه آخری هست، این رو هم نیمه میبافم، بعد با هم یکی میکنم، کار رو میچرخونم، دوباره دوتای اول رو یکی میکنم، 1 2 مابقی پایه ها رو تا انتها میبافم. یعنی دقیق مثل این قسمت که کار رو کاهش میدادیم، اینجا هم به همین صورت تعداد پایه ها رو به 7 پایه میرسونیم توی کاهش، بعد افزایش میدیم. برای افزایش هم مثل اینجا که آموزش دادم، میایم این پایه آخر رو افزایش میدیم، یعنی 2 تا کنار هم میبافیم تا تعداد پایه ها به 13 پایه برسه. خب از این قسمت هم تعداد پایه ها به 13 تا رسید، بافت میرسه به این قسمت. اینجا من دوباره نخ رو قیچی میکنم. حالا از اینجا از اولین پایه نخ رو میارم توی بافت به این صورت. خب ما 13 تا پایه از اینجا داریم، 13 تا از اینجا، 5 تا زنجیره باید بزنیم و این دو سر بافت رو به هم وصل کنیم، یعنی به تعداد زنجیره پایه هایی که از اینجا رها کرده بودیم. خب این 1 این نخ شروع رو از سمت پشت روی این پایه ها نگه دارین و همزمان با پایه هاتون این رو ببافین. خب من 12 تا پایه رو بافتم، این هم پایه 13 هم. حالا 5 تا زنجیره میزنم، زنجیره رو یه ذره شلتر ببافین. 1 2 3 4 5 میام اینجا به اولین پایه از این طرف بافت وصل میکنم بافتم رو، یعنی مستقیم روی همین پایه کوتاه میبافم. خب روی تعداد پایه های باقی مونده دوباره بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنم، بعد یک زنجیره میزنم، کار رو میبافم تا اینجا، بعد به این قسمت زنجیره ها رسیدم توضیح میدم بهتون. خب این 13 تا پایه رو که بافتیم میرسیم به زنجیره. 5 تا زنجیره داریم، روی هر زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3
4 و 5. اینجا هم 13 تا پایه داریم که دوباره این 13 تا پایه رو میبافیم. بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، روی این پایه ها دوباره بافت پایه کوتاه میبافیم، دقیق مثل این قسمت پایین بافت. این رو حالا تا 3 یا 4 رج به همین صورت تکرار میکنیم تا برسیم به این قسمت که اینجاها رو باید پایه کوتاه از دور تا دور ببافیم که کامل حالت دایره به خودش بگیره. خب من قسمت رو بافتم. ببینید از اینجا ما کار رو شروع کردیم دیگه. 2 4 رج بافتم. حالا نخم رو قیچی میکنم از اینجا. خب من کار رو میچرخونم، از این طرف میخوام دور تا دور بافت پایه کوتاه بزنم از اینجا، چون از این قسمت ببینید این یک تیکه بافت به این حالته و با بقیه قسمت ها بافتش یکسان نیست از لحاظ ظاهری. پس کار رو میچرخونم، از این طرف بافت میزنم. خب ما باید از این قسمت ها بافت پایه کوتاه بزنیم که این حالت دایره به خودش بگیره. ببینید از این قسمت گوشه، از اینجا ببینید قلاب رو به این صورت وارد این پایه میکنم، نخم رو جلوی قلاب گیر میدم. خب اینجا 5 تا پایه دارم که این 5 تا رو میبافم. 3 4 و 5. حالا میام از این قسمت ها پایه میگیرم، از اینجا پایه میگیرم و دوباره بافت میزنم. ببینید پایه ها نه خیلی زیاد باشه، یعنی نزدیک به هم باشه، نه خیلی فاصله دار باشه، چون اگر چین بخوره یعنی شما خیلی پایه ها رو چسبیده به هم دارین میبافین، یا اگر میبینین کار داره جمع میشه یعنی پایه هاتون فاصله افتاده بینش. ببینید طوری ببافین که به این حالت قرار بگیره. خب الان این قسمت گوشه بافت ما ببینید یه حالتی داره که خیلی متمایل هست به اینجا. من میام اینجا پایه رو 2 تا 1 میکنم، یعنی الان این پایه که بافتم رو میشکافم، این و پایه بعدیش رو با هم میگیرم که بافتم حالت دایره رو حفظ کنه. دوباره از این طرف پایه میگیرم و پایه کوتاه میبافم. حالا ما داخل سیم مفتول هم کار میکنیم که کاملا فرم و حالت دایره‌ای رو به خودش بگیره. پس شروع میکنیم این قسمت ها رو از اینجاها پایه کوتاه میگیریم و میبافیم. ببینید هر جا که نخ اضافه دارین، مثل من پایه هایی که دارین میبافین، نخ رو هم روی اون پایه نگه دارین، نخ های اضافتون رو، و همزمان ببافین اینا رو که هم کارتون سفت میشه از اون قسمت ها، هم دیگه نخ اضافه توی بافت مشخص نمیشه. ما این قسمت رو که میبافیم میبینید الان تقریبا حالت دایره رو به خودش گرفته، یعنی از اون حالت اولیه خارج شده. آخرین پایه رو که بافتین میایم به اولین پایه که نخ رو توی بافت آورده بودین، با پایه بست کار رو وصل می‌کنیم. خب حالا ما یک رج دوباره پایه کوتاه میبافیم و این سیم مفتول رو هم میاریم توی بافتمون. خب من یک مقدار سیم مفتول رو در نظر میگیرم، اضافهش رو قیچی میکنم. ببینید این رو همزمان روی پایه هایی که پایه کوتاه زدم نگهش میدارم و با بافتم میبافمش. دیگه پایه کم و زیاد نمی کنیم. همزمان سیم رو میاریم توی بافت و با پایه های رج قبل دوباره بافت پایه کوتاه میزنیم. به این صورت. من قسمت ها رو بافتم. ببینید این سیم مفتول رو طوری اندازه بزنید که 2 تا پایه آخر دیگه لازم نباشه که سیم داخلش بره. حالا 2 تا پایه 3 تا پایه ساده باشه مشکلی نداره. خب حالا ما شروع میکنیم دوباره یک رج روی این پایه کوتاه ها دوباره بافت پایه کوتاه میزنیم. این قسمت سیم مفتول رو فشار بدین که بره توی بافت، بعدن دست رو اذیت نکنه. ببینید از اینجا رفته توی بافت، از اینجا هم که دیگه 2 تا خونه یا 3 تا خونه که باقی مونده بود دیگه قسمت نوک‌تیزش بیرون نمیزنه که حالا دست رو خورده نکنه مثلا گیر کنه و اذیت کنه. خب پس دوباره شروع میکنید یک رج روی این پایه کوتاه ها دوباره بافت پایه کوتاه میزنید. میبینید این الان کاملا حالت دایره به خودش گرفته. خب یک رج که تکمیل شد، نخ رو قیچی میکنید، از داخل بافت این رو آزاد کنید
بیاین روی اولین پایه و به این صورت نخ رو بیارین داخل بافت. بعد از این قسمت ها لابلای این قسمت های از بافت پنهان کنین که کارتون تمیز بشه. حالا یک رج پایه بست از دور این قسمت ها ما میبافیم. ببینید به این صورت قلاب رو وارد بافت کنید، نخ رو بیارین توی بافت، یه خونه بیاین جلوتر در راستای همین پایه ها، یه خونه میاین جلوتر، نخ رو میارین سمت روی بافت. نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخ روی قلاب رد میشه. یک مقدار نخ رو بکشین آزادتر بشه، دوباره یک کمی میایم جلوتر، نخ رو میاریم به سمت خودمون و از داخل نخ روی قلاب این رو ما به این صورت رد میکنیم. این میشه پایه بست. حالا این سلیقه‌ای اگر دوست داشته باشین میتونید پایه بست رو هم به این صورت بزنید. خب دور تا دوره که پایه بست زدین اینجا نخ رو قیچی کنین، خیلی کوتاه نباشه. این رو از داخل بافت آزادش کنین، یه قلاب کوچیک‌تر بگیرین، برگردین به اولین پایه، به زیر دو تا گندمی اولین پایه. نخ رو از اینجا رد کنید، از زیر این به این صورت آزادش کنید. حالا نکنید آخرین پایه‌ای که ما بافتیم یه نخ کوتاه از این قسمت داریم، از سمت زیر قلاب رو وارد این قسمت میکنیم. حالا این نخ آزاد شده رو از اینجا رد میکنیم به سمت زیر بافت، یعنی آخرین پایه رو به اولین پایه به این صورت اتصال دادیم. بعد این نخ رو از لابلای بافت ها رد میکنید و اضافهش رو قیچی میکنید. خب این میشه این قسمت از بافت ما. برای قسمت پایین، یعنی اینجا که یه حالت جیبی قرار میگیره، هر تعداد زنجیره‌ای که برای این قسمت از بافت زدیم، مثلا من این قسمت رو 31 زنجیره زدم، 3 تا زنجیره بیشتر میزنم 34 تا، یعنی در 35 تا زنجیره که خب زنجیره آخر رها میشه. 34 تا زنجیره رو مثل این قسمت از بدنه به صورت رفت و برگشت میبافم. اندازش هم باید به 13 سانت برسه. خب عزیزان ببینید این قسمت رو من بافتم و گفتم باید تعداد زنجیره ها چند تا بیشتر از تعداد زنجیره های این قسمت باشه، چون ما اینجا وقتی وصل میکنیم یک مقدار این بافت باید آزادتر باشه که گوشی به راحتی داخلش بره. این قسمت رو به اندازه 13 سانت من بافتم. خب حالا ما باید 2 تا گل آفتابگردون ببافیم روی این قسمت از بافت، وصلش کنیم و در نهایت همه این دو قسمت رو به هم مونتاژ کنیم. ببینید برای بافت گل آفتابگردون از دو رنگ قهوه‌ای و زرد استفاده می‌کنیم. این رنگ قهوه‌ای که الان اینجا من می‌خوام بهتون آموزش بدم توی بافت و توی فیلم مشخص نمیشه، پس این قسمت وسط رو من با همین رنگ زرد بهتون آموزش میدم، ولی شما با رنگ تیره تر باید ببافید. خب برای شروع کار یک حلقه جادویی به این صورت میزنیم، نخ رو از اینجا رد میکنم و یک پایه میبافم. بافت ما پایه متوسط داخل حلقه 8 تاست، رج بعد 2 برابر میشه 16 تا. خب چون پایه متوسطه باید 2 تا زنجیره بزنم. نخ رو دور قلابم میندازم، میام داخل حلقه، نخ میکشم، حالا هر سه تا رو یک دفعه یکی میکنم. دوباره نخ دور قلاب، میام داخل حلقه، هر سه تا رو با هم یکی میکنم. خب ما باید 8 تا پایه به این صورت ببافیم. 7 تا پایه متوسط میبافیم، اون 2 تا زنجیره شروع کار هم یک پایه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7، یکی دیگه باید ببافم 8. خب بعد از اینکه بافتین این نخ رو بکشین، این حلقه بسته تر میشه. حالا میان کار رو به 2 زنجیره اولی 1 2 به زنجیره دوم با پایه بست اتصال میدید. خب اینجا پایه‌های ما 2 برابر میشه. شروع کار دوباره با 2 زنجیره است، دقیق کنار 2 زنجیره یک پایه متوسط میبافیم. این نخ رو از سمت پشت روی بافت بیاریم و ببافیم که کار سفت بشه. خب ما 2 تای اولی رو روی 2 زنجیره رج قبل زدیم، میایم روی پایه بعدی قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و به صورت پایه متوسط میبافیم. یکی دیگه هم کنارش 2، دوباره روی پایه بعدی 2 تا پایه متوسط، یعنی توی این رنج باید 16 پایه متوسط داشته باشید. این رو شما با رنگ تیره میبافین تا گلبرگ ها رو با رنگ زرد بهتون آموزش بدم. ببینید من الان این قسمت رو بافتم، حالا چون رنگش تیره توی بافت مشخص نبود من با رنگ زرد بهتون آموزش دادم. حالا باید گلبرگ ها رو ببافیم. بافت گلبرگ ها به چه صورتی هست؟ قلاب رو وارد یکی از این پایه ها میکنین زیر 2 تا گندمی، نخ زرد رو از اینجا در میارین و
3 تا زنجیره میزنید. کنار 3 زنجیره یک پایه بلند میبافید. دقیق کنارش 2 تا زنجیره میزنید. از قسمت پایین بافت بعد از اینکه این خونه رو داخل این پایه زدین، پایه بعدیش رو رها میکنین، یه خونه میاین جلوتر. 2 تا پایه بلند کنار هم میبافید. 1 2. ما برای شروع کار 3 زنجیره زدیم که یک پایه بلند حساب میشد، یکی هم کنارش، یعنی در مجموع 2 پایه بلند داخل یک پایه. دوباره 2 زنجیره از قسمت پایین بعد از این خونه، این پایه رها میشه، یه خونه میام جلوتر، دوباره 2 تا پایه بلند کنار هم 1 و 2. دوباره 2 زنجیره، یه خونه رها میشه، یه خونه میام جلوتر، 2 تا پایه بلند کنار هم. از این پایه بلندهای جفت توی این رج ما باید 8 تا داشته باشیم. خب به انتهای رج که رسیدین، 2 تا پایه آخر رو که بافتین، از این قسمت یه دونه پایه باقی مونده. 2 تا زنجیره میزنین و کار رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست به این صورت اتصال میدیم. خب اینجا نخ رو قیچی میکنیم. حالا باید گلبرگ‌ها رو ببافیم. برای بافت گلبرگ‌ها اینجا که نخ رو قیچی کردم، میام یه خونه جلوتر. بافت رو به این صورت میگیرم، میام دور پایه بلند اولم قلاب رو میارم دور پایه به این صورت، یعنی میارم زیر این پایه بلنده. نخ رو از اینجا عبور میدم و باید 3 تا پایه بلند دورش ببافم. چون پایه بلنده، شروع کار با 3 تا زنجیره است. پس 3 تا زنجیره میزنم. حالا دور همین پایه 2 تا پایه بلند کامل میبافم. 1 و 2. 3 زنجیره 1 2 3. دقت کنید میام از پایه بلند دومی که دارم، ببینید از پایه بلند دومم یه رشته نخ و از پایه بلند سومم یه رشته نخ میگیرم، نخ اصلی رو از اینجا عبور میدم و در نهایت نخی که جلوی قلاب هست از داخل این باید عبور داده بشه. یعنی میخوام پیکوت ببافم. نخ رو دور قلاب میندازم. حالا میام دور این پایه بلند 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. ما از این قسمت دو تا زنجیره زده بودیم، از قسمت پایین یه خونه رها کرده بودیم. حالا میایم اینجا از این قسمت پایین به این صورت یه دونه پایه کوتاه میبافیم، طوری که این 2 تا زنجیره هم با پایه کوتاه بافته بشه. این میشه اولین گلبرگ ما. دوباره برای گلبرگ دوم دور پایه بلند اول 3 تا پایه بلند میبافم، نخ رو دور قلاب میندازم، یه کمی بافت رو میچرخونم، دور این پایه 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 3 تا زنجیره 1 2 3. میام از روی پایه بلند دوم، ببینید ما 3 تا پایه بلند کنار هم داشتیم، از روی پایه بلند دوم این یه رشته نخ و از پایه بلند سوم این یه رشته نخ رو میگیرم، نخ اصلی رو به صورت همزمان از زیر این دوتا و در نهایت نخ روی قلاب رد میکنم تا بافت پیکوت بزنم. حالا میام دور این پایه دوباره 3 تا پایه بلندم رو میبافم. 1 2 3. از این قسمت پایین یه خونه‌ای که رها کرده بودم رو به صورت بافت پایه کوتاه میبافم. خب ما توی این رنج باید 8 تا گلبرگ به این صورت ببافیم. خب آخرین گلبرگ رو هم که بافتیم و تکمیل شد، اینجا نخ رو قیچی کنین، یه ذره بلندتر قیچی کنید که از همین نخ برای دوختن گل ها به بافت استفاده کنید. خب این نخ رو داخل یه سوزن بکشین، حالا سوزن گلدوزی باشه بهتره. به این صورت باید روی بافت قرار بدین، یکی این قسمت، یکی هم یک کمی پایین‌تر. خب گل رو نگه دارین روی بافت و با کوک این قسمت ها رو وصل کنید. سعی کنید از دور تا دور این قسمت باشه. خب اینجا رو که دوختین، این نخ اضافه رو از سمت پشت بافت با کمک سوزن به این صورت بیارین داخل بافت و بافتتون رو سفت کنید و اضافه نخ رو قیچی کنید. خب یه گلبرگ دیگه هم باید یه کمی پایین‌تر از این، یعنی اینجا وصل بشه. خب گلبرگ ها رو که دوختیم، حالا این دو تیکه رو باید به هم وصل کنیم. ببینید دو قسمت بافت رو به این حالت روی هم قرار بدین. این دو قسمت رو بیارین، قلاب رو بیارین داخلش، حالا با رنگ قهوه‌ای، همین رنگی که این قسمت گل رو بافتین. این نخ رو بیارین به این صورت توی بافت، یک پایه از اینجا ببافین. حالا این دو طرف بافت روی و زیری رو با پایه کوتاه به هم وصل می‌کنین. نخایی که اضافه روی بافت دارین رو هم همزمان توی بافت ببافین اینجا رو به این صورت. خب اینجا رو من وصل می‌کنم تا قسمت بالا. به این قسمت گوشه بافت که رسیدین، اینجا باید 2 یا 3 تا پایه رو
کنار هم ببافین که بافتتون زاویه دار بشه. خب من 2 تا از این قسمت میبافم. حالا میام از این قسمت بالای بافت، این پایه هایی که اینجا دارم رو میبافم. به این قسمت گوشه هم رسیدم، به همین صورت 2 تا پایه کنار هم میبافم. ببینید اینجا که رسیدیم بافت رو روی هم قرار میدیم. این دو طرف اینجا که یه دونه است، یعنی یه بافت داریم، اینو میبافیم. اینجا که رسیدیم دوباره این دو تا رو روی هم قرار میدین، بافت میزنید تا اینجا. این قسمت گوشه هم 2 تا کنار هم یا 3 تا کنار هم و در نهایت یک قسمت. خب من از دور تا دور بافت با رنگ قهوه‌ای رو تکمیل کردم، رسیدم به سرش. میخوام یک رده دیگه ببافم و سیم مفتول هم کار کنم که قسمت‌های دور تا دور بافتم سفت و خوش فرم وایسه. آخرین پایه رو که بافتم میام از اولین پایه بست نمیزنم، از روی همین دوباره بافت پایه کوتاه رو ادامه میدم. ببینید یکی دو تا خونه رو میبافم، بعد سیم رو روی بافت نگه میدارم و تکمیل میکنم. این قسمت سیم خیلی پایین نباشه، همزمان با همین پایه‌ای باشه که میخواین ببافید. پس سیم رو به این حالت روی بافت نگه داریم و روی پایه کوتاه‌های رج قبل دوباره بافت پایه کوتاه رو تکرار کنیم. ببینید به این قسمت گوشه بافت که رسیدین، دوباره آخرین یعنی قسمت پایه رو، گوشه رو باید 2 تا پایه کنار هم ببافین و با دستتون سیم رو حالت بدین و دوباره کار رو ادامه بدین. خب دور تا دور رو که بافتیم به این قسمت رسیدین، سیم رو کوتاه میکنین، بعد یکی دو تا پایه میبافین که بره توی بافت. بعد از این قسمت این رو یه ذره بکشین، پنهان میشه و در نهایت هم اینجا نخ رو قیچی میکنم. یه تیکه که الان اضافه بیرون هست رو من دوباره کوتاه ترش میکنم. خب این هم از این آموزشمون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرین. ممنون میشم که نظرتون رو در مورد آموزش توی کامنت بهم بگید.